سلام به کانال فوتبال نیوز، خوش اومدین. اومدیم با یه ویدیو جذاب دیگه. ایران و ازبکستان با نتیجه 0-0 رضایت دادن و عملکرد ضعیف شاگردان امیر قلعه‌نویی که خیلی بازی ضعیفی رو در مقابل ازبکستان ارائه دادن. به نظر من اگر ما با همین کادر فنی جلو بریم، فکر میکنم که بردن ازبکستان هم برامون آرزو میشه. ترکمنستان و هنگ کنگ بازیشون 0-0 شد، ایران هم 0-0 و صعود نچندان جذابی رو به مرحله بعدی داشتیم و به عنوان سرگروه صعود کردیم و جواز حضور تو رقابت‌های جام ملت‌های آسیا سال 2027 برامون صادر شد. مهدی طارمی هم به عنوان بهترین بازیکن بازی ایران و ازبکستان انتخاب شد، در حالی که بچهای تیم ملی به سمت تماشاگران میرفتن تا از حضورشون تو ورزشگاه تشکر کنن. شعاری از شماری از هواداران که روبروی جایگاه بودن میشیندن که شعار بی غیرت سر دادن که باعث ناراحتی علیرضا بیرانوند شد. آخه هوادار دلش برای تیم ملی کشورش میسوزه. اونا برای این بازی تشریفاتی رفتن که بازی رو ببینن، ولی این کیفیت اصلا خوب نبود و انتظار بیشتری از تیم ملی کشورشون داشتن. سرمربی تیم ازبکستان هم مصاحبه‌ای کرده و گفته که بازی خوبی بود، ما از نتیجه بازی راضی هستیم. امروز دفاعی بازی کردیم و به تیم ایران موقعیت خیلی زیادی ندادیم. تو نیمه دومم خوشحال بودیم که ضربه اونا به تیر دروازه برخورد کرد. در کل بازی خوبی بود و خوشحالم که بازیکن مصدومی نداشتیم و از میزبانی ایرانم تشکر میکنم. مهدی طاجمی یه مصاحبه‌ای کرده، هم درباره این بازی هم درباره فساد صحبت کرده، با هم دیگه بشنویم. با همه کاپیتانا داشتم، مثلا رو پرواز خب بالاخره مشکلاتی داشتن. بله اینا رفتن یه تعدادی، یعنی مثلا تا چین رو رفتن. چین یه مدتی تو پرواز تو فرودگاه حدود 35 ساعت طول کشید. حدود 35 ساعت. ما گفتن این برای ما خیلی سخت. حالا البته این برای من توضیحات فدراسیون فوتبال دادم، گفتم حالا ولی اینکه ما پولم داشته باشیم، واقعیتش اینه که همیشه ما براشون چارتر تا الان گرفته بودیم. برای ازبکستان رفتشون چارتر رفته بود، نمیدونم ترکمنستان چارتر، ولی اینجا اصلا ما هواپیمایی که از این هواپیمایی که قرارداد داریم، دو سه تا هواپیما بیشتر نداریم که این مسیرها میتونه به یک سر بره. شرایط تحریمیه دیگه. برای این یخت سخته و من بهشون گفتم پذیرفتن. جلسه خیلی خوبی هم بود. حالا بحث خودروهاشون هم بود که داریم پیگیری میکنیم که به یه شکلی حل بشه و انشالله. ولی در مرحله دوم امیدواریم که حالا قرعه که کشیده میشه قرعه خوبی باشه، ولی هر قرعه‌ای باشه ما باید آماده باشیم برای قهرمان شدن و نتیجه صعود به جام جهانی. حالا خیلی دیگه هدفه، یه زمانی رو گفتیم آقا تیم‌ها قدرتمند شدن. آقای قلعه‌نویی هم بله سرمایه گذاری‌های زیاد. همین ازبکستان یکی از بهترین تیم‌های آسیا خواهد شد در آینده و ارزیابی خود من روش مثبت، شرایط خوبیه. برخی از مشکلات رو باید کنیم، چند تا بازی تدارکاتی خوب باید فراهم بکنیم، چون داریم این کارا رو انجام میدیم. آقای تاج معذرت میخوام، در مورد آقای وزیر ورزش گفتن 110 میلیارد دادن که VAR بیاریم، این چی بود هزینه شده برای VAR؟ ببینید اون چه که مسلمه که من تشکر میکنم از شما که در واقع الان دارید اینو منتشر میکنید. لیگ آینده بنده یه نامه هم با آقای وزیر زدم، به همه ارکانان زدم، لیگ آینده تا مؤلفه های مناسب فراهم نشه برگزار نخواهد شد. شما باید به ما کمک بکنید که در لیگ آینده ما واقعا دیگه بدون وی آی پی تو بعض از ورزشگاه، وی آی پی تو بعض از ورزشگاه، نه نور حدود 4000 لوکس تو بعض از ورزشگاه. من دور رفتم خرم آباد، خوب خیلی خوب بود، این نشاط مردم رو دیدم، ولی واقعیتش نمیتونیم تو اون ورزشگاه ما بیایم لیگ برتر رو برگزار کنیم. بعد بلیت الکترونیک هست، 38 مورد از فردا ستادی در فدراسیون فوتبال تشکیل میشه تحت عنوان ستاد تأمین و تجهیز ورزشگاه. ما بنا نیست تجهیز کنیم، ولی ما باید به باشگاه‌ها تذکر بدیم
آدمایی رو بفرستیم. خوشبختانه AFC هم با ما داره همکاری میکنه، یه گروهی رو میفرسته کمک که اینا برن ورزشگاه رو ببینن، طبق استاندارد اونا باید ورزشگاه آماده بشه. اون دسته ورزشگاهی که آماده است ما توش مسابقه برگزار بکنیم، ورزشگاهی که آماده نیست توش مسابقه برگزار نمیتونیم بکنیم. حالا دیگه همینه. حالا اینا هم جوار در نظر دارید؟ بله حتما. ضمن این که اصلا ممکنه لیگ به عقب بیفته. بحث VAR هم یکی از این مؤلفه هاست ولی همش نیست. ما کارهای زیادی باید تو ورزشگاه بکنیم. هر باشگاهی باید خودش در واقع ببره افراد رو سکوشون بیشونه، رو صندلی بیشونه، مثل همه جا دنیا. بعد مت کمیشنر باید، شما امروز دیدید 20 آمانی که تو ورود افراد به همه افراد نماینده مجلس رو راه ندادن، اون یکی این کارو کرد، هرچی این کارویه، در حالی که در آینده طبق قانون AFC مت کمیشنر یعنی کسی که ناظر بازی است از طرف سازمان لیگ فرمانده میدانه، هر تصمیمی گرفت باید همون اجرا کنه. حالا VVIP رو میخوان باز نکنن، باشگاه اگر خرید پولشو داد باید اینا باز کن. باشگاهی که تصمیم میگیره مهموناش کجا بیشینن و چی طوری بیان چی طوری برن. ما الان اینجا چرخه معیوبی داریم اصلاح میکنیم. مطمئناً در لیگ آینده باید شما کمک کنید، ما هم کمک میکنیم یه اتفاق بیفته. آقا در مورد فساد فوتبال می‌ذارم یه نامه زدید با ستانی کرمان و گفتید که اگر اطلاعاتی دارن در اختیار فدراسیون قرار بدن و شما، حالا منظورم فدراسیون از ارکان قضاییش قرار برخورد کنن، ولی مثلا الان آقای خضریان خواستیم مسابقه نکردن، گفتن یه سری اسامی هستش که توی برنامه تلویزیون گفتن. می‌خواستم در مورد اولا نامه‌تون بدم. آقای خضریان رو ما امروز یه جلسه با ایشون داشتیم، با هم بودیم تو کمپ تیم ملی، یکی دو ساعتی رو هم یه جلسه داشتیم. معاون صدا سیما آقای رضایی هم بودن، با هم یه صحبتایی داشتیم. اونچه که مسلمه که این واقعیت بحث اینه که در واقع صحیحش اینه. این پرونده مدتی قبل در کمیته اخلاق فدراسیون فوتبال مطرح شد. برخی از ابعاد این پرونده اون دسته از مسائلی بود که در صلاحیت رسیدگی کمیته اخلاق ما نبود. حتما باید میرفت تو محکمه قضایی و رفته تو محکمه قضایی. تعدادی متهمن به 7 نفرن، بیش از 7 نفرم نیستن. حالا من دیدم یکی گفته 9 تا 15 تا 20 تا اسامی زیادی رو، حالا هرچی هم مسئله داره اسمشو چی میاره وسط. ولی 7 نفر الان همهشون براشون کیف خواست و بهترین کسی که میتونه راجع به این صحبت کنه دادستان کرمان و رئیس دادگستری کرمانه که دقیقاً همین حرفا رو ایشون زده، چون قضایی حرف میزنه، حرفی رو میزنه که باید بتونه بعد حقوقی باشه و رو پرونده منتسب به پرونده باشه. 7 نفرن، هر 7 نفر. ولی راجع به فساد در فوتبال به نظر من بخشای دیگه هم داره که باید کمیته اخلاق پیگیری کنه و داره پیگیری. 9 نفر رو ظاهرا اعزام کردن از دلال‌ها و ایجنتایی که کار غیرقانونی دارن انجام میدن. حالا من بهتره که همون کاریو بکنم که حقوقی میگه و الان از اسم بردن و نمیدونم جمانه زنی و اینا، چون فردا دوره تعدادی، ولی یه تعدادی رو کمیته اخلاق با هماهنگی که نهاد نظارتی داره این کار رو انجام میده. اگر اینا باز مفاسدشون به شکلی بود که بره تو دادسرا، میره تو دادسرا، ولی اگر بناست که ما رسیدگی کنیم در کمیته اخلاق این کار رو انجام میدیم. اون چه که مسلمه بدون شعار و نمیدونم شعاف و این حرفا، فدراسیون فوتبال به صورت جدی پای این مسئله فساد در فوتبال. ولی به نظر میاد یه دنبال تصفیه حساب با شما هستن. نه این که خب الان کار شما به باشگاه مثل رفتن دادستانی ببخشید خیلی شفاف و اوکیه و واقعا خیلی هم خوبه که پیگیری میکنید. خدا نکنه نمیخوام مشتبه بشه، ولی دو تا نهادهایی که مستقیم با فدراسیون در ارتباط بودن، کمیته داوران و سازمان لیگ، اینا متاسفانه اتفاقاتی توش افتاده. این که شما تر بعد به نه ببینید، ما این موضوع مال 1400 اصلا بنده در فدراسیون فوتبال نبودم. ادعای من دیگه، حالا شما میدونید من جوابگویی نمیخوام با هر کی جواب بگم. آقا من نبودم اون بود، این چه اخلاق من نیست.
ولی شما میدونید من 1400 این اتفاقی که افتاده اصلا در فدراسیون نبودم. ولی آیا الان مسئول پیگیری ام؟ بله الان مسئول پیگیری ام، تو انتهام دارم پیگیری میکنم، اون تا به راهش با درایت و تدبیر اون چه که مسلمه، مثل اگر رد پایی در این مسائل ما ببینیم که نتیجه‌ای تغییر کرده و قطعاً با مثل برخورد خواهد شد و این وظیفه ماست با کدای اخلاقی فیفا و این کارم انجام. خوشوبش استون اورونوف و کنعانی زادگان و موقع خروج از استادیوم آزادی می‌بینیم. مهدی طارمی هم با ماشین شخصیش از استادیوم خارج شد و یه مصاحبه‌ای هم کرده و گفته همینطور که قلعه‌نویی جامع و کامل توضیح داد، شرایط این مسابقه متفاوت بود. پرواز خیلی سختی داشتیم، بدون تمرین نداشتن و مشکلات اتمام فصل بازی کردن یکم سخت بود. تنها نکته مثبت امروز این بود که ما بازی خوبی رو انجام دادیم و میتونیم دوباره مردم با فوتبال آشتی بدیم. تماشاگران زیادی به ورزشگاه اومده بودن، از اونا هم تشکر میکنیم و هم عذرخواهی میکنیم. شاید نتونستیم انتظاراتشون رو برآورده بکنیم، با اینکه خیلی از بازیکنان رفتن ولی تیم ملی هنوز شرایط خوبش رو داره و از لحاظ نتیجه گیری تا الان خوب بازی کردیم و خوب موفق شدیم که فوتبال بازی بکنیم و اگر بیشتر صبور باشیم فکر میکنم میتونیم دل هوادارا رو به دست بیاریم. قربانی هم بازیکن سابق سپاهانم یه مصاحبه‌ای کرده که با هم ببینیم و درباره شعارا هم صحبت کرده. خب بالاخره بازی خوبی بود. تیم ازبکستان تیم خوبی بود. اول از همه چیز خدا رو شکر میکنم که تونستیم صدرنشین گروه صعود کنیم و بریم واسه مرحله بعد. یه توپ هم خورد تو تیرک، بعد شانس هم بودیم بازی. خب آره امروز موقعیت‌های زیادی داشتیم، مخصوصا نیمه دوم که خیلی خوب بازی کردیم و تونستیم چند موقعیت خوب ایجاد کنیم، ولی حالا توپمون متاسفانه گل نشد. شعار هم آخر بازی گوش میرسید شما فهمیدید؟ خب دیگه مردم ایران دیگه حق داشتن، بازم ما تشکر میکنیم ازشون که تو این روز اومدن حمایتمون کردن، واقعا دمشون گرم. امیدوارم که بتونیم تو مرحله بعد قدرتمندتر ظاهر بشیم. اگه برای صدرنشینی احتیاج به برد داشتین بیشتر حمله میکردین، یعنی فکر میکنید بازی هجومی‌تر بود؟ قطعا امروز هم ما هجومی بازی کردیم، موقعیت زیادی هم داشتیم همونجوری که مشاهده کردیم، همون توپی که به تیرک خورد آقا مهدی زد که حالا متاسفانه توپمون گل نشد. نظر علی قلی زاده هم میبینیم. یه تیرک هم خورد. آره دیگه نمیرفتی، گل شانس نداشتیم، ولی خب نیمه دوم خیلی بهتر بود. نیمه دوم خیلی بهتر بود، رفته بهتر شد، ولی خب شانس هم نداشتیم دیگه، با اون یاد نبود. اون وضعیت خودت هم صحبت کن. من خوبم خدا رو شکر، شروع کردم تمرینات رو. آره بهتر. خبر بود یا صحبت؟ تیم ملی. فقط تیم ملی مخلصم است. جهان بخشم گفته که قطعاً برگشتم به ایران هدفم نیست و با هیچ تیم باشگاهی صحبت نکردم، اما در اروپا میمونم. از آلمان و ایتالیا پیشنهاد دارم و بهترین تصمیم رو در 3-4 هفته آینده میگیرم. من همیشه خودم رو مدیون داماش میدونم و امیدوارم به لیگ برتر برگرده. تو این سالا تونستم افتخار پوشیدن پیراهن تیم ملی رو داشته باشم. تو هر تایمی، تو هر زمانی که این افتخار نصیبم شده تمام تلاشمو کردم. قطعا همیشه گفتم این پیراهن متعلق به هیچ کی نیستش و فکر می‌کنم هر کسی که این وظیفه به دوشش هست باید تمام تلاش رو کنه، چون ما وظیفه داریم که بتونیم برای مردممون بازی کنیم و قطعا این چیزی بوده که من تو هر بازی، تو هر شرایطی، تو هر تورنمنتی تمام تلاشمو کردم که بتونم مثمر ثمر باشم. میگم ان شاءالله ادامه دار باشه. تمام تلاشمو می‌کنم که ان شاءالله بتونم بازی بهتری رو ادامه بدم. جهانی درسته؟ همونطور که گفتم میگم پیراهن تیم ملی متعلق به هیچ کی نیستش. اگه این افتخار رو کسب کنم خیلی خیلی خوشحال میشم، ولی من همیشه اردو به اردو نگاه کردم به تیم ملی و بازی به بازی. ان شاءالله میگم تمام تلاشم میکنم که بتونم این مسیر رو ادامه بدم. دوره بعد قطعا حریفای ما سخت‌تر خواهند بود و با این کیفیتی که ما امشب داشتیم شاید اونجا به مشکل بخوریم. فکر کنیم ما باید چه استراتژی تیم ملی داشته باشیم که توی اون بازی‌های بزرگتر، دشوارتر و سخت‌تر یه بازی مثل بازی خاطر انگیز ژاپن داشته باشیم، ما به راحتی بتونیم برگردیم به اون جایگاهی که باید توصیه داشته باشیم. ببین همونطور که گفتم شما راجع به کیفیت صحبت می‌کنید. من فکر می‌کنم با نیمه دوم بازی خوبی اجرا کردیم، موقعیت‌های خوبی رو داشتیم. اگه توپمون میرفت تو گل قطعا نظرها متفاوت می‌شد، ولی قبول دارم نیمه اول سرحال نبودیم، موقعیت خاصی رو ایجاد نکردیم، اونم به خاطر شرایطی که حالا تیم ازبکستان داشت. من فکر می‌کنم خیلی همونطور که گفتم فضا رو بسته بودن برامون و فکر می‌کنم نیمه اول از نظر حفظ توپ، شرایطی که میتونستن
بازی رو کنترل کنن. تیم ازبکستان بهتر بود ولی فکر می‌کنم نیمه دوم کاملا متفاوت بود. نیمه دوم ما هم توپ هم موقعیتایی که ایجاد کردیم خیلی خیلی بهتر بودیم. ولی خب موافقم باهاتون، قطعاً با وجود این هواداره که امروز اومدن بازی میتونست خیلی شاداب‌تر باشه، ولی میگم مزیر بر بهانه نیستش. ولی خب قطعاً من تو کنفرانسم قبل بازی گفتم سفر تقریبا 17-18 ساعتمون ریکاوری کمی که داشتیم و فقط یه روز تمرین خیلی خوب داشتیم و همه اینا خیلی تاثیرگذار بود ولی خب همونطور که گفتی قطعاً باید آماده بهتر داشته باشیم برای دور بچه‌ها به مراتب سخت‌تر خواهد. ملی داره آروم آروم یه پوست‌اندازی میکنه، تلفیق بازیکن با تجربه جوان و جوانایی که دارن یواش یواش اضافه میشن به تیم و آینده تیم رو و این جوونا رو چطور می‌بینید؟ ببینید اصلا ما اردوها بازی خیلی بیشتری رو احتیاج داریم. متاسفانه تو سطح ملی اینقدر زمان وجود نداره که بازیکن‌ها بیان شرطی و فراهم بشه براشون که بتونن محک بخورن. امیدوارم ما الان بعد بازی هم گفتیم چون یه 2-3 ماهی وجود داره تا اردوی بعد که تو شهریور هستش، امیدوارم بچه‌ای که جدید اضافه شدن برن بازی‌ها و اردوی پیش‌فصل خوبی رو داشته باشن که آماده بشن، چون میگم همونطور که گفتیم پوست‌اندازی انجام میشه، این نسل میره نسل بعد میاد و سالها همیشه اینطوری بوده. ولی امیدوارم اون کیفیت و شخصیتی که باید بازیکن ملی داشته باشه و این بچه‌ها بتونن اضافه کنن، چون ما به عنوان بازیکنایی که چندین سال هستیم تمام تلاشمون می‌کنیم که بتونیم حتی کوچیک کمک کنیم به این بچه‌ها، ولی همه چی بستگی به خودشون داره. ان شاءالله بیان کارو بگیرن و به امید خدا تو سال‌های آینده تیم ملی رو تامین کنیم. پیشم یه ویدیو اثر منتشر شد که دست مادر دوستی خیلی ازش تخلیه شد، وایرال شد. خودت راجع اون ویدیو صحبت می‌کنی؟ ببین چیز خاصی نبود به نظر من. این وظیفه‌ای که به نظر ما آره من چیز خاصی نبود. آره ببینید من برای خودم قطعا همیشه خیلی مهم بوده که در کنار فوتبال حتی اگه کوچیک الگویی باشیم برای جوونا بتونیم تو مسیر خوب باشیم، چون من میگم همیشه اعتقاد دارم که بحث کیفیت فوتبال یه سمته، بحث این که بتونیم نماینده خوبی باشیم مخصوصا به عنوان بازیکن ملی برای کشورمون برای من همیشه اهمیت داشته. به خاطر همین میگم بوسیدن دست پدر مادر به نظرم خیلی چیز کوچیک و خیلی عادیه. من حالا میگم یه مقدار فکر می‌کنم بیش از حد جلوه داده شد، ولی خب هممون میگم نه من همیشه وظیفه خودم دونستم که این کارو کنم و همونطور که گفتم به نظرم خیلی چیز عجیب و خاصی نیستش و همیشه از قبل اینکه فوتبال بازی کنم تا همین امروز در آینده تو فرق نمیکنه تو چه سنی دارم، همیشه پدر مادر برام اولویت داشته و خواهد داشت. آقا بس برگردیم به بازی، شما پیش بینی می‌کردی ازبک‌ها بسته بازی کنن امروز؟ ببینید 100% ازبکستان تیم خیلی با کیفیتیه. به نظر من به مراتب بازی خیلی خیلی بهتری رو انجام دارن نسبت به بازی رفت که تو ازبکستان بودش. برنامه‌ریزی شده بود، بازیکنای با کیفیتی دارن. من حالا میگم راجع به کیفیت تیم ازبکستان صحبت نمیشه، به نظرم بازیکنای خیلی خوبی داشتن نسبت به شرایطی که وجود داشت. همونطور که گفتم دو تا نیمه متفاوت بود. نیمه اول کیفیت اونا بهتر بود، رو توپ، مالکیت بازی، موقعیت خاصی ایجاد نکردن ولی خب مالکیت تو بیشتر به اونا بودش. ولی خب نیمه دوم به مراتب ما بهتر بودیم و کیفیت تیممون. خودت هم یه موقعیت داشتی فکر می‌کنم رو ضربه آخر کم آوردین. آره ببینید من گفتم دو تا موقعیت خوب داشتیم، مهدی یه ضربه خوب زد، سردار موقعیت داشت، خود من یکی دو تا، مهدی ترابی یه موقعیت خوب داشت و اگه میگم همونطور که گفتم یکی از این توپا میرفت تو گل قطعاً بازی متفاوتی میشد. پس آینده از لیگ ایران پیشنهاد داری و هدفت چه تو اروپا میمونه یا برمیگردی دیگه؟ قطعاً برگشت به ایران هدفم نیستش. دوست دارم که ان شاءالله فوتبالمو تو اروپا ادامه بدم. پیشنهاد داری از ایران؟ هیچ صحبتی نکردم با. مرسی جان. که تو اروپا میمونی بله همونطور که گفتم قطعاً تو اروپا میمونم به امید خدا. خیلی ممنون. یورو نزدیکه، هلند چطور میبینی تو یورو؟ تیم خوبیه هلند. من فکر می‌کنم از نظر فنی تیم خیلی قویه. اگه بازیکناش بتونن کنار هم بازی کنن فکر می‌کنم شانس زیادی دارن، ولی من فکر می‌کنم تا مراحل بالاتر برن. ولی فکر می‌کنم بین اگه شما نکنم فرانسه، انگلیس و آلمان هستش که کسایی قهرمان. چرا هلند هیچ وقت نتونسته قهرمانی به دست بیاره با توجه اینکه همیشه هم توی کورس بوده و تو فینال‌های جام جهانی حالا خیلی فینال‌های دیگه بوده، همیشه بازنده بزرگ فینالاست. من فکر می‌کنم بحث فنیشون باعث میشه که تا انتها برن، ولی چیزی که از نظر منه به نظرم اون اتحاد تیمیشون اونجوری که باید نیستش، چون تو این سال‌ها همیشه تا
آخر تورنمنت رفتن ولی موفق به قهرمانی نشدن. من فکر می‌کنم فنیشون تا آخر میبردشون ولی اون شرایط تیمی که باید داشته باشن کنار هم ندارن. البته تجربه‌ای که من نسبت بهشون دارم. سال آخر از پیشنهادات اروپایی پیش به ما بگید چند تیم چه تیمایی هستن؟ ببینید راجع به پیشنهاد الان نمیشه صحبت کرد تو تیم ملی، ولی خب اولین چیزی که بهش فکر می‌کنم تعطیلاته، ولی خب دو سه تا پیشنهاد دارم، باید به امید خدا توی این مدت ببینم کدومشون بهتره. سوالای سخت می‌پرسید. حالا کشوراشو بگید اقلا هوادارا براشون جذابه بدون گفتن تیم ملی. آره من راستش بخواد ببین من از آلمان و ایتالیا پیشنهاد دارم، ولی خب باید ببینم که کدومشون شرایطش بهتره و با امید خدا تو این فکر می‌کنم 3-4 هفته آینده تصمیم میگیرم. تیم داماش هم سقوط نکرد به لیگ دو دیروز. یه اتفاق خیلی خوب افتاد برای داماش. آره من خیلی خوشحالم، تمام بازیاشو دنبال می‌کردم این مدت. من همیشه گفتم خودم مدیون داماش میدونم و ان شاءالله که میگم فصل جدید شرایط بهتری داشته باشن. جزو تیمایی بود که دیروز پر شده بود، یزدم دیدم پر شده بود، خیلی جای خوشحالی داره. امیدوارم که میگم تیم داماش، استان گیلان لیاقتش خیلی بیشتره. من همیشه خودم مدیون این استان و تیم داماش میدونم و میگم امیدوارم که به لیگ برتر صعود کنن. ان شاءالله تا آینده خودم بتونم کمک کنم. انتهای بازی یه سری هوادارا شعار دادن. آره. چی بود این اتفاق؟ بکنم عملکرد تعدادشون توقعات خیلی بالا برده. ببینید خب تعدادشون خیلی کم بودش. من راستش بخوای خودم خیلی نشیدم، ولی خب بچه‌ها راجع به صحبت کردن. من میگم بازم تکرار میکنم خیلی خیلی ممنونم از این مردم که امروز اومدن حمایت کردن، چون میبینن تیم ملی مسیر خیلی خوبی داره، انتظارات بالاست از تیم ملی. ولی خب همونطور که گفتم بچه‌ها امروز تلاششون رو کردن، میتونست بازی خیلی بهتری باشه، ولی خب فراموش نکنید آخر فصل همونطور که گفتم پروازی که برگشتیم اینا بهونه نیستش، واقعیت فوتباله. ولی خب به مراتب میتونست بازی شادابتری باشه، ولی من این قول رو به نمایندگی از بچه‌ها میدم که تو دور بعد قطعا بازی رو به جلو، بازی هجومی و شادابتری رو انجام بدیم. نظر علیرضا بیرانوند درباره این بازی، درباره قراردادش با پرسپولیس و اسمار و جدایش از پرسپولیس میشنویم. تمام شد، خدا رو شکر به عنوان تیم اول صعود کردیم، خیلی مهم بود برامون و ممنون از هوادارا که امروز اومدن، از مردم عزیز که امروز واقعا حمایتمون کردن. چه تشکر ویژه از همشون. میتونستیم برنده بازی باشیم تو خورد تو تیرک. بازی خیلی خوبی رو انجام دادیم، بچه‌ها واقعا با نظم بودن. به هر حال نیمه اول یه ذره اتفاقاتی افتاد، در حال چند تا موقعیت دادیم به تیم ازبکستان. فکر کنم به خاطر این بود که چمن آب نداده بودن، یه ذره شرایط سخت بود واسه دفع کردن و سرعت بازی و خب برام من تبریک میگم برام واسه تیم اول، واسه رنکینگ، واسه قرعه کشی خیلی مهم بود این بازی و خب برای ازبکستان هم یه تیمیه که به نظرم از پایه تیم قویه. شما اگه نگاه کنید تیم امیدش فکر کنم تا فینال جام ملت‌ها هم با ژاپن بازی داشت، تیم خیلی خوبیه. بازی‌ها رو اگه نگاه کنید با استرالیا یکی کرده بودن که جام ملت‌های قبلی با قطر به پنالتی‌ها باختن. تیم فوق‌العاده بازیکن‌های با کیفیتی داره که دو تاشون هم تو لیگ ایران هستن. همتون هم دیدید که واقعا لیگ ایرانو کیفیتش رو بردن بالا دو تاشون و بچه‌ها بازی خیلی خوبی انجام دادن. امیدوارم که بتونیم منتظر میمونیم که قرعه کشی بشه. شجاع خلیلزاده یه توپی رو دفع کرد. آقای صدری یه شجاع خلیلزاده یه توپی رو دفع کرد، به زحمت افتادن. اون سنم صحبت می‌کنی؟ ببین گفتم اون نیمه اول بود، به هر حال امروز دفاعمون نیمه دوم این توپ که با برگردون نداد. آره اون اتفاق من دوست داشتم اون توپی که با سر می‌خواست بره کورنر و بازیکن ازبکستان فکر کنم بازیخونی کرد و میدونست که من اگه به توپ برسم راحت نمیتونم این توپو جمع کنم و باز خدا رو شکر به خیر گذشت و این بازی هم تموم شد. شعارهای هوادارا دادن، سردار رفت سمتشون و آروم. علی جان یه چیزی داره باب میشه، شاید تیم الان صد نشینه و اصلا شنیدن این شعارا رو واقعا فکر نمی‌کنم الزامی باشه. ببین نه من که واقعا چیزی نشنیدم. من چون فقط تنها چیزی که بود من بعد از بازی همه بچه‌ها دیدم دارن تشکر میکنن از مردم عزیز که اومدن. اگه اتفاقی افتاده به نظرم شاید به خاطر کیفیت بالای تیم باشه، کیفیت بالای بازیکن‌ها باشه که تا الان بازی خیلی خوبی انجام دادیم و توقعات خیلی رفته بالا. خب به هر حال ما فکر کنم به قول معروف یه بازی داشتیم با هنگ کنگ، خیلی اذیت شدیم واقعا. بازی که رفتیم فکر کنم رفت و برگشت نزدیک 40 ساعت ما تو پرواز بودیم، میرفتیم میومدیم. یه برنامه‌ریزی خیلی بدی بود که واقعا بچه‌ها خسته بودن. علی کم لطفی علی مسئله قبول داری اگه حالا چند نفرم بگن
با توجه به شرایطی بخاطر کم لطفیه. نه میگم من که بازم میگم خب یه اتفاقی افتاد، شاید میگم انتظارا رفته بود بالا از بچه‌ها ولی امیدوارم که بهتر باشیم و بتونیم خوشحالشون کنیم، چون میدونم کیفیتی که از بچه‌ها میدونن، دوست دارم یه بازی خیلی روان. ولی خب فکر کنم رو 4-5 دقیقه آخر یه ذره عصبی شدم، چون خب به هر حال ما تا جایی که اگه دیدید قبل از 4-5 دقیقه آخر تیم سرتر بودیم نسبت به ازبکستان و دیدید که موقعیت خیلی خوبی هم داشتیم، توپ متی به تیر خورد. ولی خب وقتی که دیگه آخر شد فهمیدیم که ازبکستان دنبال مساوی هستش و دنبال این ضد حمله بزنه. خب ما هم میدونستیم این بازی خیلی مهمه واسه تیم اول صعود کردن، واسه رنکینگ، واسه به هر حال قرعه کشی، چون میدونید ما عنوان تیم اول رفتیم. اگه سید 1 باشیم و مسلماً به تیم‌های قوی حداقل یکیشون میاد تو گروه ما اگه سید 2 میرفتیم مسلماً خیلی مهم بودیم بازی برای ما. شاید بعضی هوادارا شاید این برنامه رو نمیدونستن، شاید به خاطر این شاکی شد. یعنی در مورد خودم میسونم واسه ایسنا خبر دادم که اگه تا آخر خرداد طلب تو پرسپولیس نگیری بند داری برای فصل قرارداد. بند نیمه تو قراردادم نیست. وایس آقا داره صحبت می‌کنه. آقا داره صحبت می‌کنه. نه منم مثل تمام بازیکن‌ها که تا الان پول گرفتن، منم پول گرفتم و اصلا هیچ فشاری هم به باشگاه نیاوردم. میتونید بگید نه مثلا تماسی گرفتم با باشگاه، چون منم مثل تمام بازیکن‌ها بودم، تمام تلاشمو کردم، خدا رو شکر تیممون قهرمان شد و قراردادم دارم، یه سال قرارداد دارم، میمونم همونجوری که مثل اول فصل درصد به ما دادن، منم میمونم، نه فشاری به باشگاه میارم. میدونم که باشگاه الان یه شرط خیلی سختی داره، به هر حال برای انتخاب سرمربیش هست. به هر حال منی که قرارداد دارم مثلا جدا نزدیک 10 تا از بازیکن‌های پرسپولیس هستن که قرارداد ندارن، باید بشینم با اونا صحبت کنن و چون میدونم کار خیلی سختی دارم باید انجام بدن، من نمیتونم از اون ور که قرارداد دارم بیام اوضاع تیمو خراب کنم، تحت فشارشون بذارم، چون من قرارداد دارم و همینجوری میمونم تا ان شاءالله ببینم چه اتفاقی. عثمانم که جدا شد مثل اینکه یا خبر خودم گفته بودی قبلا. ببین من دیروز پیامی بهش دادم، خودم واقعا جدی یه پیامی بهش دادم، گفتم که اوضاع اینجوریه، هممون رو نگران کردی، که گفت خیلی سخته برگردم. چیزی که به من گفت سخته برگشتن من و حالا امروز هم یه صحبتی بکنم، یکی از هیئت مدیره باشگاه پرسپولیس گفت که ما 2-3 روز دیگه وقت تایم میدیم به عثمان، ولی به نظر من تموم شده. یعنی من تا جایی که میدونم عثمان قرارداد بسته و خواهم بود ایران تایلند با یه تیم تایلندی بس. گزینه خارجی باید بیاد خوبه، گزینه داخلی. ببین من یه بازیکن حرفه‌ای هم نمیتونم از الان، من فقط پارسال یه حرکتی انجام دادم که تحت حمایت هوادارا قرار گرفتم، ولی خب خدا رو شکر با قهرمانی تموم شد. ولی در کل الان فقط باشگاه که میتونه تصمیم بگیره، چون به هر حال تیم قهرمان شده، باید لیگ نخبگان بره، بازیکن‌های خوبی باید جذب کنه و هر چیز زودتر باید این اتفاق بیفته و یه مربی باید بیاره که از این 10-12 بازیکنی که به هر حال پرسپولیس قراردادشون تمام شده باید ببینه اون این بازیکن‌ها رو میخواد نمیخواد، که هر چیز زودتر باید این اتفاق بیفته که انشالله بتونیم سال دیگه بتونیم تو لیگ آسیا بتونیم مردم رو خوشحال کنیم. از برگشتن یحیی استقبال می‌کنیم. جانم آقای من بهت گفتم وقتی قرار داده مثلا این چیزا توجه نمی‌کنم. از برگشتن یحیی استقبال می‌کنیم. آقای گل محمدی تاج سر ما، تاج سر پرسپولیسیا، همه میدونن چقدر زحمت کشیده و مطمئن باش اگه تیم پرسپولیس قهرمان شد این قهرمانی مال آقای گل محمدی بود، به خاطر اینکه یه نیم فصل با ما بود، به خاطر اینکه تیم خودش بس، به خاطر اینکه همون سبک بازی که آقای گل محمدی انجام میداد ما هم همون روند رفتیم جلو و مطمئنم سهم خیلی بزرگی داشت تو این قهرمانیمون و افتخار بزرگی هر باشگاه بزرگی تو ایران تو آسیا که بتونه آقای گل محمدی رو داشته باشه. و اینم پایان این ویدیو. شما نظراتتون رو درباره این ویدیو، تیم ملی و این مصاحبه ها برام بذارید و بگید که به تیم ملی ایران امید دارید یا نه. ممنون که تا آخر این ویدیو همراه من بودین. اگر از این ویدیو خوشتون اومد لطفاً لایک کنید و کانال فوتبال نیوز رو سابسکرایب کنید.